الأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع. در رأس دموکراسی کی قرار دارد؟ ژان ژاک روسو، سارتر، جان استوارت میل. طواغیت که شریعت الله را نمیخواهند صراحتا میگن. پس چطور یک مسلمان میتونه که با وجود ازی که لا اله، چون اینی مردمایی که معنای لا اله الا الله نمیفهمند یا وسیله هستن برای چی؟ برای استعمار فکری. 500 قسم طریقه هست، در حالی که خودش در کلمه لا اله الا الله سومی تعهد چی هست؟ که میگه یا الله ما عبادت تو را و اطاعت از شریعت تو را به طریقی کی میکنم؟ به طریقی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. آلی این طریقی محمد رسول الله چی نقص داره که ما پشت 100 طریقه دیگه جور کردیم؟ چرا نمیگیم که رسول الله این قسم نماز خواند؟ چرا نمیگیم که رسول الله این قسم روزه گرفت؟ چرا نمیگیم رسول الله این قسم عبادت کرد؟ چرا نمیگیم که رسول الله این قسم حکومت جور کرد؟ چرا نمیگیم رسول الله این قسم سجده کرد؟ چرا نمیگیم که رهبر ما و بزرگ ما و اسوه ما رسول الله هست و الله بر ما تعیین کرده ولکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر. شما خو الله را میخواین، روز آخرت را میخواین. از یک طرف در کلمه خود تعهد میکنم که من از اینمی کسی که یا الله تو برای من تعیین کردی، یا الله این کسی است که برای ما دین تطبیق کرده، عمل کرده، نشان داده برای ما. از یک طرف تعهد میکنیم، از این چی است؟ این جهل است. این جاهل است، انسان جاهلی که تا بالا نتانسته که حداقل معنای مشکل چی است؟ جهل است که تابال انسان جاهل اما مفهوم کلمه لا اله الا الله شما وقتی که میگین من در فلانی دفتر مامور هستم، که از اون دفتری که شما کار میکنین یک تعهد داره. شما اگر خانه یک نفر را کرا میگیرین، امرای اون مصاحب خانه یک تعهد داری. دریور یک نفر هستی که مصاحب موتر یک تعهد داری. با هیچ کسی وقتی که میگی من مسلمان هستم یعنی تعهد نداری با الله. میگی من امت رسول الله هستم، آیا با رسول الله صلی الله علیه و سلم تعهد داری یا نداری؟ حداقل از خود پرسان بکن، بگذار دیگران را. ما تمام روز تو اینا را پیش روی خود بان، روی خود سعی کن. خود چی مشکل داری؟ این دفعه روی خودت سعی کن. سردگاه خدا نخت میکنی که تو بینیت کج است، که تو گوشت فلان است، که فلان. خودت سعی کن. خودت چی مشکل داری؟ وقتی که سردگاه را فکر میکنی تو ببینی که همین تعهدات تا با الله حفظ کردی، بگذار خلاص همین دیگه. وقتی که انسان هوشیار و فهمیده که از الله میترسه، والله این مردم مسلمان فکرتان بگیرید، والله اگر انسان عیبهای خود سرش فکر بکنه که ما چقدر گناهگار هستم، ما چقدر اشتباه کردیم و ما در روز قیامت در مقابل الله چه قسم استاد شوم و ما با الله چی بگویم و اگر از ما سوال شوم ما چی جواب بگویم. وقتی که انسان از گناههای خود، از اشتباهات خود، از غلطیهای خود، از نافرمانیهای الله را که کردن اینه که حساب بکنه، باور بکنین که کوچکترین انسان در نظرش 1000 مرتبه از خودش که در رتبهش بلند، 1000 مرتبه. ابو بکر صدیق چی میگفت؟ یا الله کاش که یک توتا سنگ میبودم که در دیوار مسجد گذاشته میشدم. ابو بکر نمیبود، در حالی که کسانی که توسط از اون میلیون ها انسان لا اله الا الله محمد رسول الله گفتن، ولی با وجود از چی میگه؟ یک سنگ میبینم یا لیت کنت حجرا، کاش که یک سنگ میبینم در مسجد کار میشه و در روز قیامت در ترازوی میزان قرار نمیگرفتم که محاسبه الله هست میشه.
این انسان های بی فکر که حتی معنای کلمه خدا نمیفهمن. این مسلمان اگر صاحب فکر باشه کوشش میکنه که صف مسلمان ها را حفظ بکنه، اتحاد مسلمان ها را حفظ بکنه، عزت مسلمان ها را حفظ بکنه. اما مشکل در کجاست؟ که انسان بی فکر عمیقاً همه نمیفهم. پس اینی انسان های بی فکر هستن که یا چی هستن؟ اینی مردم هایی که حقیقت اسلام نمیفهمن. روز رفته